شب شراب نیرزد به بامداد خمار. قسمت دوم بامداد خمار. خاله و من و دختر خاله که تقریباً همسن و سال بودیم شاد و شنگول عقب کالسکه نشستیم. من آخرین نفری بودم که سوار شدم و طرف راست نشسته بودم. کمی که رفتیم پیغام انیس از یاد هر سه نفر رفت، ولی کالسکه‌چی وظیفه شناس بود و فراموش نکرده بود. کالسکه نزدیک یک دکان کوچک دود زده ایستاد. داخل مغازه از چوب و تخته و خرده چوب و تراشه پر بود. وسط مغازه یک نفر روی یک میز چوبی کهنه خم شده و تخته‌ای را رنده می‌کشید. شلوار سیاه دبیت گشاد به تن داشت و پیراهن چلوار سفیدش که روی شلوار افتاده بود تا زانو می‌رسید. آستین‌ها را بالا زده و موهای بلندش که روی پیشانی ولو شده بود با هر حرکت سرش که روی تخت خم بود موج می‌خورد. بیشتر به دراویش شباهت داشت تا یک نجار. آن زمان موی مردها کوتاه و روغن خورده به سر چسبیده بود، مثل موی تمام مردهایی که من در خانواده خودم می‌دیدم، مثل تمام اشراف. ولی این موها وحشی و رها بودند. به صدای ایستادن کالسکه سر بلند کرد و به بالا نگریست. نگاهش از سورچی به سه زن مسافر با چادر و چاقچور و روبند افتاد. دوباره به سوی کالسکه‌چی منحرف شد. تعجب کرده بود. این خانم‌ها با این درشکه مجلل چه کار می‌توانستند با او داشته باشند؟ کالسکه‌چی صدا زد: آهای جوون! بی‌اعتنا جلو آمد و با پشت دست عرق پیشانیش را پاک کرد و گفت: بله. حرکت دستش که عرق از پیشانی می‌سترد به نظرم شیرین آمد. با نمک بود. فقط همین. پیغام را شنید و گفت: چشم. نه او با ما حرف زد و نه ما با او و دیگر از خاطرم رفت. این چه جور مغزیست خریدی دایه جان؟ مگه من دختر کلی هستم؟ دایه خانم با اعتراض گفت: خب محبوب جان، من چه میدونم ننه، گفتی صورتی باشه، نبود من هم قرمز خریدم. مادرم با ناراحتی نوار را در دستش گرفت و بالا برد. دایه خانم، من که مستوره داده بودم. خب نداشت خانم جان. با حرص گفتم: خودم میرم میخرم. از کجا خریدی؟ از دهانه بازارچه. مادرم با بی‌حوصلگی گفت: با کالسکه برو که زود برگردی. دایه خانم گفت: وای خانم جان، 2 قدم راه که بیشتر نیست، خودم باهاش میرم و میام. از حرف دایه تعجب کردم. زن تنبل چطور اینقدر زرنگ شده بود؟ نگو که نذر داشت برای شفای سردردش شمع روشن کند. بیچاره میگرن داشت. آن زمان کسی چه میدانست میگرن یعنی چه؟ انیس خانم به التماس گفت: پس دایه خانم، قربون قدمت، ببین اون نجاره پیغام منو به پسر و عروسم داده یا نه؟ دلم جوش میزنه. این پسره یک کمی سر به هواست. در ضمن بگو باز هم بره منزل ما، بگه اگه من دیر اومدم نگران نشن. شاید 1-2 روز دیگه کارم طول بکشه. حدود ظهر بود. دکان نجاری هنوز بسته بود. پس به دنبال خرید رفتیم و نوار را گرفتیم. وقت برگشتن از دور صدای خرخر اره کردن را شنیدم. دایه خانم گفت: خب الحمدلله دکانو باز کرده. ای آدم گل و گیوه گشاد. محبوب جان، صبر می‌کنی من این 2 تا شمع روشن کنم؟ با بی‌حوصلگی پا بر زمین کوبیدم. دایه التماس کرد و گفت: قربون قدمت برم الهی، یه نوک پا صبر کن. پس زود باش دایه، خیلی طولش نده. میخوای تو پیغام انیس خانمو به شاگرد نجار بدی تا من شمع روشن کنم، ولی به خانم جانت نگی یا که من داشتم شمع روشن میکردم و بگو دایه خودش با نجار صحبت کرد. باشه، وگرنه پدرمو در میاره. با بی‌حوصلگی گفتم: خیلی خوب، باشه. زود روشن کن، دنبالم بیا. من یواش یواش میرم تا برسی. هوا آفتاب بود، ولی شب قبل باران مفصلی باریده و زمین را گل‌آلود کرده بود. وقتی به دم دکان رسیدم، جوانک مثل روز گذشته فارغ از همه جا غرق رنده کردن بود. دم در دکان ایستادم و حواسم جمع بررسی لبه گل‌آلود چادرم بود. لبه چادرم را کمی بالا کشیدم و بی اراده گفتم:
صدای رنده متوقف شد. کسی با لحنی گیرا و خوشاهنگ گفت: به من دختر خانم. سرم را بلند کردم و چشمانش را دیدم. گردن کشیده و عضلات برجسته زیر پوست گردنش که تیره بود و رگی برجسته داشت. آستین‌های بالا زده، دست‌های محکم و قویش. موهایش را که بر پیشانی ریخته بود. بینی عقابی و پوزخندی که بر لب داشت. زیبا بود؟ نمیدانم. زشت بود؟ نمیدانم. ولی مرد بود. مردانه بود. این بازوها می توانستند تکیه‌گاه باشند. در شرایط معمولی جواب سلام او را هم نمیدادم. آرم میشد با افراد این طبقه هم کلام شوم. ولی حالا بهار بود. چه مرگم شده بود؟ نمیدانم. گفتم: چرا به شما؟ مگه شما هستین؟ لابد هستم و خودم خبر ندارم. بوی چوب رنده شده در بینیم پیچید. چه بوی مطبوعی. بوی کار و تلاش. انگار بوی تازه‌ای به بوهای بهار افسوده شد. ساکت به او نگاه کردم. از پشت پیچه چطور فهمید جوان هستم؟ شاید از لحن صدایم بود. گفتم: براتون پیغامی دارم. با تعجب نگاه هم کرد. به زن جوانی که او را مؤدبانه شما خطاب می کرد و برایش پیغام داشت. پرسید: برای من؟ بله. من رحیم نجار هستم. چه اسم قشنگی. به دلم نشست. میدونم. شما کی هستین؟ دختر بصیرالملک. آهسته رنده را زمین گذاشت و مؤدب ایستاد. سلام خانم. ببخشید نشناختم. لابد پیغام برای پسر انیس خانمه. بله. زحمته ولی بگید شاید کارشون تو منزل ما طول بکشه. نگران نشن. به روی چشم. یادتون که نمیره. اگه زنده باشم نه. زبانم لال شود که گفتم خدا کند همیشه زنده باشید. یک لحظه مات ایستاد و نگاه هم کرد. با آن پوزخند دوباره گوشه لبش ظاهر شد و گفت: فقط برای اینکه پیغام شما رو برسونم؟ به سرعت گفتم: خداحافظ. دیگر زیادی پررو شده بود. برگشتم و به راه افتادم. تازه دایه لخ لخ کنان از کنار سقاخانه راه افتاد. نسبت به او خشمگین شدم. زن احمق، تنبل، جام میکند تا راه برود. نسبت به خودم خشمگین شدم. ای دختره بیعقل. زیر روبنده با غضب ادای خودم را درآوردم. خدا کند همیشه زنده باشید. ای احمق، نفهم، درازگوش. از او خشمگین شدم. شاگرد نجار بی سر و پا تا به این آشغال‌ها رو بدهی پررو میشوند. لات آسمان جل. دوباره صدای رنده بلند شد. دلم فرو ریخت. یعنی چه؟ همه چیز آماده بود. شیرینی میپختند. من که عاشق باقلوا بودم عقم میگرفت. از نان نخودچی حالم به هم میخورد. از گل بدم میآمد. دلم میخواست لباسهای نوی خود را تکه پاره کنم. چه دردم بود؟ نمیدانستم. فقط دلم میخواست بمیرم. یا بمیرم یا نمیدانستم. در عرض یک هفته دوباره با کالسکه از برابر دکان نجاری رد شدم. رنده. مردک پررو کالسکه ما را شناخته بود. یک هفته است آدم جرأت نمی کند که از خانه‌اش بیرون بیاید. باید به دایه بگویم. نه، به فیروز خان میگویم. نه بابا ول کن. میزند میکشدش، خون سگ میافتد به گردنم. به پدرم میگویم. نه، دیگر بدتر. پس به مادرم میگویم. اصلا چه بگویم؟ بگویم هر وقت کالسکه از در دکان نجاری رد می شود او به کالسکه نگاه می کند؟ مگر قدغن و قروق است؟ خب من چرا نگاه می کنم؟ من باید محل نگذارم. شاید قبلا هم همین طور بوده. شاید قصاب و نانوا و کله پس هم نگاه می کند. از روی کنجکاوی. آخر ما در این محل آدم‌های سرشناس و معتبری هستیم. فقط فرقش این است که من به آنها توجهی ندارم. اهمیتی ندارد. آنقدر نگاه کند تا جانش درآید. ولی کرم از خود درخت بود. نمیدانستم چرا دلم میخواست کروکه کالسکه را عقب بزنم تا نگاه او از روی چادر مرا نظاره کند. پیغام رسید که شوهر خواهرم میخواهد برای سرکشی به ده خودشان برود.
محبوب خانم 2 شب تشریف بیاورند منزل خواهرشان که ایشان تنها نباشد. تنها با آن همه خدم و حشم رفتم. خواهرم مرتب از خواستگار آینده‌ام تعریف می‌کرد. این آشی بود که شوهر او برایم پخته بود. با داماد دوست و همبازی بودند. او مرا به پسر عطادوله معرفی کرده بود. نزهت از مادر داماد و اصل و نسبش هم خیلی تعریف می‌کرد. می‌گفت مادرش از آن شاهزاده‌های اصیل و جاسنگین است. من گفتم ولی نزهت جان، میگن خواهرش، خاله داماد. خواهرش چی؟ زن محترمی نیست. نزهت پنجه به صورت کشید و گفت وای خدا مرگم بده، کدوم خواهرش؟ چه میدونم، همون که اسمش طاهره. کی همچین حرفی زده؟ عمه جان کشور. نزهت با حرص دستش را تکان داد. تا حالا دیدی عمه جان از کسی تعریف کنه؟ خب اینها شازده هستن، آدم حسابی هن. همه پشت سرشون حرف میزنن، همه بهشون حسودی میکنن. تا حالا دیدی کسی پشت سر دده و تایه و کلفت حرف بزنه؟ چون اینها آدم حسابی هستن، مردم پشت سرشون لغز میخونن. گفتم پس چرا پشت سر ما نمیخونن؟ از کجا میدونی؟ شاید میخونن و ما خبر نداریم. نزهت راهنماییم کرد. چطور شیرینی بگیرم؟ چطور قلیان تعارف کنم؟ چطور بنشینم؟ پس چرا خسته شدم؟ من که هیچ وقت از خانه خواهرم دل نمی کندم. چرا حوصله‌ام سر رفته؟ چرا میخوام به خانه ما برگردم؟ دلم نمیخواهد اینقدر پرچانگی کند. ولی وقتی زمان برگشتن به منزل فرا رسید، سر از پا نمی شناختم. بال در آوردم. خواهرم پرسید میخوای ننه رو همراهت بفرستم؟ نه، دارم با کالسکه میرم. تنها که نیستم. از آنجا که سورچی خواهرم پیرمرد زوار در رفته‌ای بود، پس اشکال نداشت تنها بروم. کروک کالسکه را کشید. سوار شدم. دلم میخواست اسب‌های کالسکه بال داشتن. وقتی سر کوچه رسیدیم صدا زدم مشهدی، من همینجا پیاده میشم. خانم کوچیک، هنوز 1-2 تا کوچه مونده. عیبی نداره، همینجا پیاده میشم. میخوام خرید کنم. پس به خانوما بگید که من تا در خونه. خب نترس، برو. خودم هم نمیدانستم چه کار داشتم. چه خریدی دارم؟ پس چرا نمیخرم؟ پس چرا در دل مرتب میگویم الهی بمیرد؟ چه کسی باید بمیرد؟ حالا میفهمم. دارم دعا میکنم الهی خواستگارم بمیرد. 1 ساعت به ظهر بود و زیر بازارچه شلوغ. او داشت چوبها را جابجا میکرد. انگار همه مردم ایستادند و به من زل زدند. نکند مرا با انگشت به یکدیگر نشان دهند. نه، گرفتار خیالات شدم. لال شوم که گفتم خدا قوت. برگشت و در جا خشکش زد. از صدایم مرا شناخت یا از چادر تافته مشکی با پیچه قیمتی دستدوزی شدم. دست باچه بودم. با لکنت زبان بلند به طوری که رهگذران احیانا شکاک هم بتوانند بشنوند گفتم شما قاب چوبی هم درست می‌کنید؟ باز هم خیره و بی صدا ایستاد. چوبی بلندتر از قامت بلند خودش به دست داشت. موهایش روی پیشانی ریخته بود. دوباره آن پوزخند بر گوشه لبش نشست. گفت تا چه قابی باشه خانم؟ 1 قاب عکس میخوام. چه اندازه؟ قاب کوچیک درست میکنید؟ برای شما بله. بوی چوب دماغم را پر کرده بود. بوی عطر چوب. ناگهان دویدم به سوی خانه. قلبم میزد و به خودم ناسزا میگفتم دختر، مگر تو دیوانه شدی؟ این کارها چیست؟ دویدنت دیگر چه بود؟ چرا آبروریزی میکنی؟ خدا تو رو بکشه. چه کاری بود که کردم؟ دیگر از این طرف رد نمیشوم. چه پیاده چه با کالسکه. از دست چپ میروم. راهم را دور میکنم. ولی باز هم رد شدم. دیگر هر بار کالسکه از کنار دکانش میگذشت و میایستاد و با نگاه تعقیب میکرد. مردک پررو، آدم وقیح.
کم کم روز خواستگاری نزدیک می شد. 5 دری را آماده کرده بودند. همه جا گل و لاله و شیرینی، بیرونی و اندرونی جارو و آب پاشی شد. مادرم 7 قلم خود را آراسته بود با سر و وضع مرتب. کفش قندره، سر و پا غرق طلا و جواهر، عطر زده و آماده. چه بروبیایی بود. همه به من می رسیدند و می خندیدند. قربان صدقه می رفتند. خانم کوچیک می گفتند. وقتی پدرم بعد از ناهار کنار مادرم نشست و چای خواست به من گفت: محبوب جان، یکی از آن باقلاواهاتو میدی من بخورم؟ و لبخند زد. همیشه پدرم مرا محبوبه یا محبوب صدا می کرد. کمتر جان به کار می برد. ظرف باقلوا کمی دورتر روی زمین بود. باقلوایت یعنی باقلوای عروسیت. این نشانه آن بود که پدرم از این داماد راضی و خرسند است. 2 دستی ظرف را پیش رویش گرفتم. باقلوا را برداشت و آهسته چند بار به شانه‌ام کوبید. پدرم مرد ملایم و خوشخلقی بود. 1 ساعت به غروب در زدند و آمدند. با کالسکه داماد که می‌خواستند به رخ بکشند. درشکه روسی با 2 چراغ کریستال آینه‌دار شمسوز بادگیر. رنگ درشکه مشکی براق بود. چرخهایش قرمز. 2 اسب 1 قد و 1 رنگ و 1 اندازه. هر دو جوان. سورچی با سبیل تاب داده که با وجود آنکه بهار بود و هوا رو به گرما می رفت، باز کلاه پوستی بر سر نهاده بود و به همان اندازه درشکه تر و تمیز و براق بود. صاف در صندلی خود نشسته بود و به روبرو نگاه می کرد. انگار می خواست ابهت منظره را بیشتر نمایان کند. من و خواهرم توی اتاق گوشواره پنهان شده بودیم. خجسته نخودی می خندید و من فحشش می دادم. مرتب می گفتم خفه شود، آبروریزی نکند. ولی مگر حریفش بودم. آنها در اتاق کناری چادر از سر برداشته و وارد 5 دری شدند. من از سوراخ کنار شیشه رنگی که کمی شکسته بود می دیدم. مادر داماد چاق، مسن، متکبر، سراپا غرق در جواهر بود. ولی از آن شاهزاده خانم‌های آدابدان و خوش برخورد بود. به دنبالش دخترش، خواهر داماد و عروسش که زن برادر بزرگتر داماد بود، مثل جوجه اردک دنبال مادر راه می رفتند. بعد هم دایه سیاپوس داماد می آمد. با قد بلند و رشید. از آن سیاهای خوشگل و خوشبر و رو. متکبرتر از مادر داماد. انگار که داماد واقعا پسر او بود. مرتب پسرم می کرد. او هم دستبند طلا داشت و چارقدش را در زیر گلو با سنجاق طلا محکم کرده بود. با مادرم خوشوبش کردند و نشستند. تعارف‌های مرسوم رد و بدل شد. خیلی خوش آمدید. قربان قدمتان. صفا آوردید. افتخار می‌کنیم. اجازه دادید خدمت برسیم. منت گذاشتید. غلام شماست. کنیز شماست. کوچک شماست. بعد مادر داماد پرسید: خب عروس خانم کجا تشریف دارن؟ اجازه میدید زیارتشون کنیم؟ مادرم گفت: اختیار دارید خانم. اجازه ما هم دست شماست. الان خدمت میرسه. مادرم از اتاق بیرون آمد و به صدای نسبتاً بلند و تشریفاتی به طوری که آنها که توی اتاق بودن هم بشنوند گفت: محبوب جان، بیا خدمت شازده خانم عرض ادب کن. بعد دوان ولی بی سر و صدا وارد اتاقی شد که ما در آن بودیم. آهسته گفت: شانس آوردی محبوبه. بدو چای رو بردار بیار. تو سینی نریزی ها. داغ باشه ها. مادرم وارد اتاق شد و من 2 دقیقه پس از او سینی نقره چای را که دایه جانم آماده کرده بود با دستی لرزان گرفتم و پای به درون نهادم. به محض آنکه وارد اتاق 5 دری با آن شکوه و جلال شدم، فوراً فهمیدم که خیال مرد نجار که در سرم بود چه خیال خامی است. انگار فاصله بین خودم و او را با چشم می دیدم. منی که به این زندگی و این تشریفات و این شوهرها تعلق داشتم. من کجا و او کجا؟ انگار موجی بزرگ مرا از رویا جدا کرد و به دنیای واقعیت کشاند. گفتم: سلام. شاهزاده خانم گفت: به به، سلام به روی ماهت. چه دختر مقبولی دارید خانم. ماشاءالله، 1000 ماشاءالله.
مادرم جواب داد: دست شما رو میبوسه. که من اصلا دلم نمیخواست ببوسم. چای را با نهایت دقت جلوی مهمانها گرفتم. به ترتیب اهمیت. اول جلوی مادر داماد که قبقب انداخته و بالای اتاق نشسته بود. بعد جلوی خواهر داماد که یا از عروسشان بزرگتر بود یا زشتی بیش از حدش اینطور نشانش میداد. بعد جلوی عروس بزرگ که بسیار زیبا، متین و با شخصیت بود. و آخر سر جلوی دایه سیاه که بلافاصله احساس کردم دوستش دارم. او هم در حالی که با لبخند چای برمی داشت گفت: ماشاءالله، پیر بشی دخترم. چای دختر پز است. باید به این شوخی لبخند می زدم تا ببیند دندانهایم ردیف و مرتب است. به به، چه دندونهایی، مثل مروارید هستند. دایه خودم دم در اتاق دست به سینه ایستاده بود. برگشتم تا با سینی چای بیرون بروم. مادر داماد به صدای بلند گفت: کجا محبوب خانم؟ تشریف داشته باشید چند دقیقه خدمتتون باشیم. سینی را به دایه جانم دادم که از اتاق بیرون برود. مطیعانه برگشتم. دایه سیاه پوست آغوش گشود: بیا دختر جان ببوسمت. من آرزوی همچین روزی رو برای پسرم داشتم. زیر بغل مرا گرفت و هر دو گونه‌ام را محکم بوسید و رطوبت دهان خود را بر آن باقی گذاشت. می‌دانستم می‌خواهد ببیند زیر بغلم عرق نکرده، دهانم بو نمی‌دهد. آزمایش‌ها همه نتیجه خوب و مثبت داشتند. آخر مادرم آنقدر به من عطر زده بود که آن بیچاره هم مطمئناً تا شب مثل من سردرد داشت. نشستم. دستم را روی دامنم گذاشتم و سرم را پایین انداختم و با صدای نرم و ملایم با بله و نخیر به سوالات پاسخ دادم. چه دختر سربزیری؟ مادرم گفت: باقلوا میل بفرمایید. محبوب جان خودش پخته. تمام هنر من در باقلوا پختن، بردن دایه به انبار، باز کردن قفل در حلب قند و شکر و تحویل پسته و بادام به او و در آخر هم بریدن باقلوا در سینی و ریختن شیره شکر روی آن بود. چشمهای خواهر شوهر سراپای مرا در نوردید. به به، چه باقلوایی! توی دهن بذاری آب میشه. جاری آینده برای اینکه مبادا بگویند حسود است گفت: معلومه که از هر پنجه محبوب خانم هنر میباره. هم خوشگلن هم هنرمند. سرم را بلند کردم و او را نگاه کردم. الحق که زیبا بود. چشمان سیاه، ابروهای پهن پیوسته، بینی قلمی، لبهای گوشتالود و پوستی بسیار لطیف و سفید. نازحت که کنار مادرم نشسته بود با نکته سنجی گفت: خب معلومه دیگه، خانم بزرگ خوش سلیقه هستن. عروس ها رو دستچین میکنن. و عروس خوشگل با ناز لبخندی شیرین زد و سرخ شد. زیر چشمی به خواستگارهایم نگاه میکردم. به خودم میگفتم آیا این خانم محترم متشخص با همه دنگ و فنگشان به خیالشان هم میرسد که من آرزو دارم همسر شاگرد نجار محله باشم؟ که دلم میخواهد به همه این زندگی با تمام خدم و حشم و قروفر آن پشت پا بزنم. دلم میخواهد این خانم‌های آراسته محترم را که غرق عطر و جواهر هستند کنار بزنم و دوان دوان به آستانه آن نجاری کوچک و تاریک و محقر که از دوده چراغ سیاه است بروم و مثل سگ پاسبان کنار پاشنه در آن بخوابم. فقط بخوابم و او را تماشا کنم که چوبها را اره می کند و موهای خوشحالتش آزاد و رها هستند، که فقط عطر چوب را به مشامم بکشم. خدا می داند که آن دکان کوچک برای من چه قصری بود. خانم بزرگ، شازده خانم، از پسر خود شروع به تعریف کرد. مادرم گفت: محبوب جان، باز هم چایی بیار. یعنی دیگر بس است. از اتاق بیرون برو تا نگویند دختر سبک بود. شوهری بود. سرتق نشسته بود و از اول تا آخر گوش میداد و قند توی دلش آب میشد. داشتم از کنار صندلی مادر داماد رد می شدم که دستم را گرفت. گفت: نه جانم، کجا؟ بنشین همینجا پهلوی خودم.
حیف این دستهای لطیف نیست که کار بکنه. آهان روی همین صندلی بشین. بارکالله. دایه خانم زحمت چای آوردن رو میکشه. نه خیر. بدجوری مرا پسندیده بودند. مادرم در حالی که از خوشحالی روی پا بند نبود گفت: وای خانم جان، چای آوردن هم کار شد. دست که با چای آوردن خراب نمیشه. این حرفا رو جلو روش نزنید. لوس میشه. بعد از این باید گذاشتش تاقچه بالا. و خندید. مادرم اطوار و رفتار جذاب و تو دلبرویی داشت. نمیدانم چطور بود که با هر که حرف میزد دلش را میبرد. تظاهر نمیکرد. این طرز رفتار در خمیرش بود. خودش همیشه میگفت: والا من دل همه رو تونستم نرم کنم. الا دل کشور خانم. عمم را میگفت. شاهزاده خانم گفت: باید هم بذاریش تاقچه بالا. جای همه عروسهای من اون بالا هاست. نزهت خندید و رو به زن جوان و زیبا کرد و گفت: پس خوش به حال شما. عروس خانم قری به سر و گردن داد و لبخند تلخی زد. نه هان گفت و نه. یعنی تو خود حدیث مفصل بخوان از این مجعل. یعنی شاهزاده خانم از آن مادر شوهرها هستند. شاهزاده خانم مثل کسی که بخواهد اتمام حجت کند گفت: بله خانم، اون خدا بیامرز هم پیش چشم من خیلی عزیز بود. الان هم به خدا دخترش سوگولی منه. یارو مونس من شده. همین یک الف بچه. مبادا محبوب جان ناراحت بشه ها. رعنا جانو من خودم بزرگ میکنم. پهلوی خودم. روی تخم چشام. میدانستیم که داماد زن داشته و بچه دارد. ناف دختر عمویش را از بچگی به نام او بریده بودند. 1-2 سال پیش هنگام زایمان مادر سر زا رفته بود و بچه زنده مانده بود. البته در آن زمان این حرفها چندان مهم نبود. مخصوصاً وقتی خواستگار آدم جوانی با این همه آلاف و علوف بود که فقط انگشت کوچک مادرش به قدر یک تخم کفتر بود. دامادی که شاهزاده بود. فرنگ رفته بود. همه چیز تمام بود. مادر داماد گفت: وای خانم، این بچه اونقدر شیرینه که نگو. من که حتی طاقت دیدن اخمشم ندارم. چه برسه به این که اشک به چشاش بشینه. داشت گوش مرا پر می کرد. دده خانم قلیان آورد. شیرینی و شربت گرداند و خانم بزرگ از خودش گفت. از پسرش تعریف کرد که چقدر متجدد هست. چقدر خوش صحبت است. که اگر به مادرش رفته بود جای تعجب هم نداشت. از قد و بالا و شکل و شمایل او گفت که امیدوار بودم به خواهرش نرفته باشد. و با این همه تازه به قول خودش نمیخواست تعریف او را کرده باشد. موقع رفتن فرا رسید و من نفسی به راحت کشیدم. همه با نهایت ادب تا دم در آنها را مشایعت کردیم. خودش، دخترش و عروسش مرتب میگفتند: خودمون راهو بلدیم. قربون قدمتون. زحمت نکشید. تشریف نیارید. روی من سیاه. در آخرین لحظه خانم بزرگ برگشت و روی مرا بوسید و باز خطاب به مادرم گفت: دخترتون خیلی مقبوله ها. چشماش سگ داره. شما راستی گوهر شکم هستین. مادرم خندید. چشماتون قشنگ خانم. سایتون کم نشه. صفا آوردید. مرحمت عالی زیاد. نزهت از پشت لباسم را کشید. یعنی من باید به داخل ساختمان برمیگشتم. در اتاق گوشواره جشنی به پا بود. مادرم ذوق زده بود. دایه جانم بشکن میزد. نزهت مرتب میگفت: انگشترهاشو دیدی خانم جان؟ دیدی عروسش چه سینه ریزی انداخته بود؟ دایه جانم میگفت: جونم، آخه اینا اصل نسب دارن. خونواده دار هستن. دایه داماد خودش یه پا خانوم بود. مادرم برای اینکه دل او را به دست آورده باشد و در شادی خود بیشتر سهیمش کرده باشد گفت: دایه عروس هم همچین دست کمی از اون نداشت. نیش دایه باز شد. وای خانم جون، شما با این زبونت ما رو از سوراخ میکشی بیرون. تازه دروشکشون رو ندیدید؟ قدرتی خدا یه ذره گرد بهش نبود. ایوا محبوب جان، ننه، پس چرا تو اینجور بخ کردی نشستی؟
برای اینکه من نمیخوام زن درشکه شازده خانم بشم. مادرم گفت خب قصه نداره مادر جون، حالا که زن درشکش نمیشی زن پسرش بشو. مادرم، نصحت و دایه هر سه از خنده ریسه رفتن. با غیظ از جا بلند شدم. پشت پنجره رفتم و دست را به سینه زدم و به حیاط شسته رفته بهاری خیره شدم. مادرم خنده‌اش را قطع کرد و پرسید وا چرا همچین میکنی دختر؟ مگه چی شده؟ حرف بدی زدند؟ با خشم گفتم نه خیر، حرف بدی نزدن. فقط خانم بزرگ مرتب از عروس مرحومش و نوه گیس گلابتونش سخن میداد. دست راستم را در هوا چرخاندم و قریب سر و گردنم دادم. نوام اینطور، عروسم اونطور، ناسلامتی اومده بودن خواستگاری، ولی فقط ذکر خیر عروس مرحوم بود. نصحت گفت بابا چرا اینقدر بی‌انصافی میکنی؟ مگه این همه قربون صدقه تو نرفت؟ مادرم که کمی سست شده بود گفت خب از حق نگذریم، محبوب اینو درست میگه. من هم زیاد خوشم نیومد. انگار میخواست از اول گربه رو دم هجده بکشه، جای بچه رو محکم کنه. درسته که دختر پیش مادر بزرگش زندگی میکنه، ولی بالاخره بچه اون باباست. با حرص پرسیدم حالا شما ذوق کردید که پسر کرو کچل شازده خانم اومده منو بگیره؟ اون هم با یه دسته هاون که… دایه خانم میان کلامم پرید. به به محبوب خانم، حالا دیگه به پسر عطاالدوله میگی کرو کچل؟ اگه دیده بودیش این حرفو نمیزدی. حالا اینجا این حرفو زدی، ولی جای دیگه نگی به ریشت میخندن. رویم که نمیشد به مادر عتاب و خطاب کنم. پس رو به خواهر بزرگترم کردم و گفتم آبجی بی خود برای من از این تکان نگیرید ها، من زن این بابا بشو نیستم ها. چنان محکم این حرف را زدم که خودم هم یکه خوردم. خواهرم لبهایش را جمع کرد و گفت وا اصلا به من چه؟ زن اون بشی یا نشی چه تاجی به سر من میزنن. دایه قرولند کنان از اتاق بیرون رفت تا به کمک دده خانم اتاق تالار را مرتب کند. مادرم به ملایمت پرسید چرا محبوب جان؟ نکنه داری ناز میکنی؟ نه خانم جان، چه نازی دارم بکنم؟ ولی آخه من که اونو ندیدم. اصلا نمیدونم چه شکل و شمایلیه. همینطور ندیده و نشناخته زنش بشم، اونم با یه بچه. مادرم گفت شناختنش که به تو مربوط نیست. آقا جانت باید بشناسه که میشناسه. بچه هم داشته باشه، به تو کاری نداره. تو خونه مادر بزرگش بزرگ میشه. خود شازده خانم هم که بیچاره مرتب میگفت الحمدلله ندار هم نیستن که سربار تو باشن یا بخوان چیزی از تو کم و کسر بذارن. میمونه دیدن اون. مادرم دوباره کمی فکر کرد و گفت خب دیدن نداره، مرد دیگه، همه مردها یه جورن. نصحت قشقش خندید و گفت وای خانم جان، شما هم عجب حرفایی میزنید ها، همه مردها یک جور هستن. پس مثلا محبوبه اگه حاج علی رو ببینه یعنی پسر شازده رو دیده؟ این دفعه من هم به خنده افتادم. حاج علی آشپز ما پیر و نیمه کر بود، با پشت تا شده و چشمانی که از فرط فوت کردن هیزم‌های زیر دیگ همیشه سرخ بود، با آن تحریش سفید و سیاه و لب‌های کت و کلفتش و گوش‌های بزرگ و موهای کمپشت زبری که انگار مانند میخ در سرش راست ایستاده بود. الحق نمونه خوبی برای یک مرد کامل میتوانست باشد. نصحت پرسید که سرکار خانم میخوان یک نظر اونو ببینن. بله، پس چی؟ نباید ببینم دارم زن کی میشم؟ نصحت دوباره پرسید اگه اونو دیدی قال تمامه؟ مادرم چنگ به گونه‌اش زد. وای نصحت، خدا مرگت بده، داری چی میگی؟ نصحت بی توجه به مادر ادامه داد. گفتم اگه اونو دیدی قال تمامه؟ دیگه مرافعه داریم؟ نه خیر، اگه پسندیدم قال تمامه. لابد اگه نپسندم تازه اول قال و مرافعه با شما آقا جانه. نصحت با قهر گفت نخواستی که نخوا، چه قال و مقالی، پات که به چوب نیست، تو باید زندگی کنی. حالا من فکری میکنم و بعد خبر میدم.
2 روز بعد لنگ ظهر از خواب بیدار شدم. ناشتایی خوردم. اصلا نجار سر گذر در فکرم نبود. انگار از صرافتش افتاده بودم. مادرم صدایم کرد. بیا محبوب جان، میزو بچینیم. آن شب پدرم مهمان داشت. میز چیدن، گل‌آرایی و تزیینات اتاق پذیرایی از کارهای معدودی بود که من باید انجام میدادم و این کار را به خوبی از مادرم فرا گرفته بودم. مادرم خود زیر نظر یک معلم فرنگی این کارها را فرا گرفته بود. خانه ما از معدود خانه‌هایی بود که این اصول در آن با نهایت دقت و ظرافت رعایت می‌شد. مادرم که به خوش سلیقگی و خانه‌داری شهرت داشت. در حالی که داشت بشقاب‌های چینی خوشنقش و نگار را روی میز می‌چید، کارد و قاشق و چنگال‌های نقره در دست من بود، بی مقدمه گفت: پنجشنبه شب باید بری منزل نزهت. برای چی؟ به، ساعت خواب. برای چی؟ برای اینکه نصیرخان بیچاره یک مهمانی مردانه ترتیب داده و پسر آقای عطاالدوله رو هم دعوت کرده تا جنابعالی دامادو ببینی. نصیرخان شوهر خواهرم نزهت بود. به مادرم زل زدم و گفتم: اول ببینید مادر و خواهر اون منو پسندیدن، بعد قول و قرار بذارین. خونه عروس بزن و بکوبه، خونه داماد هیچ خبری نیست. مادرم گفت: پسندیدنش که پسندیدن، پیغام فرستادن و جواب خواستن. پدرت هم گفته اجازه بفرمایید کمی فکر کنیم. باید با خود دختر صحبت بشه. اون بیچاره ها هم قبول کردن. خیلی هم از روشنفکری پدرت خوششون اومده. وحشت زده پرسیدم: منم پنجشنبه باید توی اتاق برم؟ مادرم گفت: نه جانم، مگه بچه هستی؟ تو نزهت از پشت در تماشا میکنید. دیگه تو رفتن که نداره. مهمانی زنانه که نیست. بدون هیچ کلامی مشغول چیدن میز شدم. چند دقیقه گذشت. مادرم گفت: محبوب جان، نمیخوای یه سری به خونه آبجی نزهت بزنی؟ برای چی؟ بازم کاری با من داره؟ نه جانم، کاری با تو نداره. ولی به نظر من از تو رنجیده. برو از دلش در بیار. از من مامان؟ چرا؟ آخه اون روز خواستگاری بد جوری با اون تندی کردی. وقتی میرفت گفت محبوبه اصلا بزرگ و کوچیک سرش نمیشه. شرمنده خندیدم و گفتم: وای چه دل نازکه. خوب خانم جان، همون پنجشنبه که به خونشون میرم از دلش در میارم. نه عزیزم، باید همین امروز بری. اگه پنجشنبه بری میگه برای خواستگارش اومده، نه برای من. با بی‌حوصلگی گفتم: خیلی خوب، امروز میرم بعد نهار. 1-2 ساعت از ظهر گذشته بود. چادر رو چاقچور کردم. پیچه زدم در اتاق مادرم، رفتم و گفتم: خانم جان، من برم. این وقت روز، حالا که همه خوابن، یه چرت بخواب بعد برو. نه خانم جان، زود میرم که شب برگردم، وگرنه نگه هم میداره. 1000 کار دارم. ولی آخه آقا جانت رفته بیرون، با درشکه رفته، تا 1-2 ساعت دیگه بر نمیگرده. درشکه میخوام چه کار؟ هوایی به این خوبی، راهی که نیست، پیاده میرم. پس تنها نرو، دایه رو با خودت ببر. وای وای خانم جان، دایه خانم خیلی فسفس میکنه، تا غروب طول میکشه تا برسیم. الان که کسی تو کوچه نیست، تنها میرم. مادرم خسته از حاملگی گیج خواب و بیخیال گفت: برگشتن رو چیکار میکنی؟ یه وقت به تاریکی میخوری. خب با کالاسکه آبجی برمیگردم. اگه هم نبود با یکی از آدماش میام. مادرم بیحال گفت: نمیدونم والا، هر کار دلت میخواد بکن. فقط خدا کنه آقا جانت نفهمه. دراز کشید و خوابش برد. از خانه بیرون آمدم. آفتاب بهار گرم و مطبوع بود. کوچه خلوت بود. پرنده پر نمیزد. میدانستم زیر بازارچه همه دکانها کار را تعطیل کردند. تا 1-2 ساعت دیگر هم بسته خواهند بود. 10 قدم به دکان نجاری مانده بود. کافی بود بپیچم و دکان را ببینم. دکان در اول بازارچه بود.
ولی صدای رنده نمی آمد. ناگهان تمام شوقی که برای دیدن خواهرم داشتم از بین رفت. دلم می‌خواست او را می‌دیدم که روی چوب‌ها خم شده و به کار مشغول است، ولی همه جا ساکت بود. از پیچ کوچه پیچیدم. 2 قدم جلوتر که رفتم یکه خوردم. سلام کوچولو. از روی مشتی الوار که در عقب مغازه چیده بودند پایین پرید. با همان شلوار دبیت مشکی و پیراهن سفید بلند که تا زانویش می رسید. آستین‌ها را تا آرنج بالا زده و تکمه یقش باز بود. 3 قدم بلند برداشت و به وسط مغازه رسید. آنجا به میز چوبی که وسایل کارش روی آن بود تکیه کرد و ایستاد. همانجا که تخته ها را رنده می کرد. الوارها را اره می کرد. همانجا که کارهایی را انجام می داد که من نمی دانستم چیست. فقط می دانستم اسمش نجاری است. موهایش که از جلو حلقه حلقه روی پیشانی غلتیده بود. از پشت تا زیر گوشش می رسید. انگار از دراویش بود. تا آرنج دستش نمایان بود. رگ‌های برجسته آبی از زیر پوست تیره بر امتداد عضلات سخت و کشیدش می دوید. سلام عرض کردیم ما. بی اختیار به 2 طرف خود نگاه کردم. هیچ کس نبود. علیک سلام. شما ظهر را تعطیل نمی کنید؟ وقتی منتظر باشم نه. مگه منتظر بودین؟ بله. منتظر کی؟ منتظر شما. باز قلبم فرو ریخت. باز دل در سینم به تقلا افتاد. خدا را شکر که پیچه داشتم و او صورت مرا که شله گلی شده بود نمیدید. به خودم میگفتم همین را میخواستی؟ از اول جواب سوالت را میدانستی و باز پرسیدی؟ نمیفهمی چقدر از حد خودش تجاوز کرده؟ با این همه باز با صدای آهسته پرسیدم کاری با من داشتین؟ مگه شما نبودید که قاب میخواستید؟ خب براتون ساختم دیگه. از روی میز 1 قاب کوچک برداشت و به طرف من دراز کرد. خب الحمدلله. پس نیت بدی نداشته. بی مقصود سلام کرده. به دنبال کار و کاسبی بود. قلبم آرامتر شد. با این همه از فردا باید چادرم را عوض کنم. انگار چادرم را نشان کرده. مرا از روی چادرم می شناسد. از روی چادر تافته مشکی حاشیه دوزی شدم. گفتم ولی من که اندازه ندادم. خب شما یک چیزی خواستید، ما هم یک چیزی ساختیم دیگه. اگه باب تب نیست بندازید زیر پاتون خردش کنید. یکی دیگه می سازم. بیشتر از 1 هفته که ظهرها اینجا منتظر می شینم. 2 قدم دیگر برداشت و قاب را به سویم دراز کرد. گرفتم. نمیخواستم دستم به دستش بخورد. ولی خورد. شست و انگشت اشارش هنگام سپردن قاب به دست من به پشت دستم کشیده شد. زبر و خشن و به نظر من مردانه بود. از حرکت او بوی چوب در اطراف پراکنده می شد و من تا آن زمان نمی دانستم چوب چه بوی خوشی دارد. تراشه های چوب زیر پایش صدا می کرد مانند برگ های درختان پاییز. وای مگر می شد بوی چوب این همه مستی آفرین باشد. کسی در کوچه نبود. تازه اگر هم بود چه باک. داشتم قاب می خریدم برای خواهرم. برای آشتی کنان با خواهرم. قاب را زیر چادر نبردم. بگذار رهگذران آن را ببینند. بزرگتر از 10 سانت در 20 سانت نبود. اختیار زبانم از دستم در رفته بود. گفتم شما که ظهرا خونه نمیرید زنتون ناراحت نمیشه؟ من زن ندارم. کسی رو هم نشون کرده ندارید؟ چرا؟ باز دلم فرو ریخت. حالا راضی شدی دختر؟ این مرد دارد زن میگیرد و آن وقت تو دختر بستی‌الملک اینطور خودت رو سکه 1 پول کردی. باز زبان بی اختیارم گفت خب به سلامتی کیه؟ توی دلم به خودم گفتم آخر به تو چه دختر فلان و دوله. به تو چه مربوط که نامزد شاگرد نجار محله کیه؟ گفت نوه خاله مادرم. ناگهان دلم برایش سوخت. این جمله را با لحنی مظلوم و افتاده بیان کرده بود. انگار تسلیم به حد خود بود. به آنچه مقدر شده بود. گفتم مبارکه انشالله. بس همین روزا شیرینی میخوریم. سرش را پایین انداخت. موهای وحشیش باز روی پیشانی لغزید.
دوباره سر بلند کرد و گفت دوستان نازنینم، مرسی که تا انتهای این داستان هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید و با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.